سلام دوستان عزیز، به کانال یونیسکل خوش آمدین. با هشتمین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما هستم. دوستان عزیز، در جلسه قبلی پایتون استرینگ را بررسی کردیم و در این جلسه می خواهیم که سلایسینگ استرینگ، مودیفای استرینگ و کانکتینیتینگ استرینگ را بررسی بکنیم. سلایسینگ استرینگ در پایتون روشی برای استخراج زیر رشته از یک رشته است، یعنی استخراج سب استرینگ از خود استرینگ می باشه. خب این روش به ما امکان میده که تا بخش های خاصی از یک رشته را با استفاده از شاخص ها انتخاب بکنیم. یعنی نحوی کار سلایس استرینگ به این صورت است که برای سلایس استرینگ از علامت براکت استفاده میکنیم و شاخص های شروع پایان داره که توسط از او مشخص میکنیم. شاخص های شروع پایان هم از صفر شروع میشوند و به ترتیب از چپ به راست به کرکترهای اشاره میکنند. شاخص های منفی هم داریم. شاخص های منفی اشاره به کرکترها دارند و در انتهای رشته استفاده میشوند. خب دوستان، حالا میریم سراغ مثال در ویس کد. خب در این قسمت میایم یک فایل ایجاد میکنیم به نام slice.py. خب مثالی که کار میکنیم a مساوی میشه و hello world. گفتیم که از براکت استفاده میکنیم. در این قسمت میخوایم که یک مثال کار بکنیم که کاراکترها را از موقعیت 2 تا 5 بر ما محاسبه بکنه. خب که خود 2 شامل باشه و 5 شامل نباشه. 2 تا 5. خب دوستان عزیز، همونطور که در جلسه قبلی ما گفتیم که موقعیت هر کاراکتر یا موقعیت ایندکس یک کاراکتر از صفر شروع میشه، که حالا اگر ما بخوایم دو را در این قسمت که گفتیم شامل میشه، اگر دو را از اینجا محاسبه بکنه، این صفر است، h صفر است، ای یک میشه و l اولی برای ما 2 میشه که از 2 محاسبه میکنه تا 5 که خود 5 شامل نمیشه، که اگر ما از اینجا از h حساب بکنیم تا قسمت کامره 5 میشه و خود 5 شامل نمیشه که برای ما دبل ال او را پرینت میکنه. خب یک خروجی میگیریم از مثال خود. همونطور که شما مشاهده میکنین، بله، دبل ال او را برای ما پرینت کرد. دوستان عزیز، مثال بعدی که میخوایم کار بکنیم، میخوایم که از اولی کاراکتر تا کاراکتر پنجم برای ما پرینت شود و بی مساوی شود و hello string. در این قسمت پرینت میگیریم. خب میگیم بی پرینت شود، داخل بی کالن میگیریم و بعدش میگیم که 5 که در واقع خود 5 شامل نیست، یعنی خود 5 پنجم، یعنی موقعیت پنجم برای ما پرینت نشود. خب همونطور که گفته بودیم ایندکس از صفر شروع میشه، برای ما این قسمت را پرینت میکنه. همونطور که شما مشاهده میکنین برای ما پرینت کرد که hello. یعنی اگر ما قبل از کالن چیز مشخص نکنیم، یعنی از ابتدا تا بعد از کالن چیزی که مشخص میکنیم برای ما نمایش میده. یعنی از در یک قسمت میشه قبل از کالن و از یک قسمت میشه بعد از کالن. خب در مثال بعدی هم کار میکنیم که میخوایم از عدد 2 تا آخر برای ما نشان بده و خود 2 شامل بشه و برعکس امیر کار میکنیم. سی مساوی شود hello world print سی و در یک قسمت میگیم که 2 و بعدش هم مشخص نمیکنیم، چیزی نمیمونه. خب در اینجا شما مشاهده میکنید که ایندکس 2 یعنی که L میشه، از صفر شروع شود، H صفر، E یک و L هم 2. از 2 تا قسمت تا آخر بر ما پرینت میکنه. خب همونطور که شما در نتیجه در قسمت مشاهده میکنین، از دبل L برای ما تا آخر پرینت کرد.
و مثال بعدی که میخوایم کار بکنم منفی است، یعنی میخوایم که منفی را هم در اینجا استفاده بکنم. دی مساوی شود و hello در یک قسمت میگیم که برای ما دی رو پرینت بکنه و براکت باز میکنیم -5 کالن و -2. خب دوستان عزیز، -5 به چی معنا است؟ به پنجمین کارکتری از انتهای رشته اشاره دارد. یعنی چی؟ اگر از انتهای رشته، این کل رشته ما هست و انتهایش هم در یک قسمت هست و از انتها اگر 5 داره برای ما میگیره نمایش میده و قبل از اون نمایش نمیده، چون ما قبل از کالن -5 استفاده کردیم. این قسمت برای ما نمایش نمیده، این 5 تایی بعدی را برای ما نشان میده، این قسمت برای ما نمایش نمیده. خب اگر بعد از کالن -2 رو بگیریم، از انتها دو تا رو برای ما حذف میکنه، دی و ندایه رو برای ما حذف میکنه و بقیه رو نشان میده. در واقع برای ما نمایش میده که او آر ال، همونطور که شما در این قسمت مشاهده میکنید نتیجه او آر ال هست. خب یک مثال دیگه هم کار میکنیم که چطور میتونیم رشته رو برعکس بکنیم و در این قسمت میخواهیم که یک مای str ایجاد بکنیم. مای str یک متغیر به نام مای str و در این قسمت داخلش همین مقدار برش میاد. خب یک متغیر دیگه ایجاد میکنیم به نام reverse myString myStr. خب در این قسمت میگیم مساوی شود و myStr و myStr، اینا رو برمیداریم. حالا اتومات خودش ایجاد شده بود، تبریک استفاده کردیم. در این قسمت براکت باز میکنیم و دو تا کالن پشتر هم استفاده میکنیم -1. این -1 باعث میشه که این رشته ما رو برعکس چاپ بکنه برای ما. خب از متغیر myReverse str پرینت میگیریم و خروجی رو برای ما نمایش میده که اینا برعکس پرینت میشه. خب همونطور که شما اینجا مشاهده میکنین رشته ما رو برعکس چاپ کرد. خب یک متغیر ایجاد کردیم به نام myStr، داخلش مقداری hello my world ذخیره کردیم و دوباره آمدیم در این قسمت یک string، یک متغیری به نام reverse myStr ایجاد کردیم و داخلش همین متغیر ذخیره کردیم. گفتیم داخل این متغیر هرچی بود برعکسش کن که توسط این برعکس میشه، توسط دو تا کالن، دبل کالن و همچنان -1 که برعکس استرینگ انجام میده و دوباره از خروجی گرفتیم از این متغیر خود و برای ما نمایش داد که این استرینگ ما برعکس انجام شده. دوستان عزیز، مودیفای استرینگ به این صورت است که ما یک سری متد های در پایتون از قبل تعریف شده داریم و توسط از این متد ها در استرینگ خود میخواهیم که تغییرات ایجاد بکنیم. خب بیشتر در مثال شما مشاهده میکنیم که به چه صورت این انجام میشود و در این قسمت نوشته میکنیم که myStr مساوی میشه و hello the world. خب همینطور که شما مشاهده میکنید فقط حروف اولیشان بزرگ هست. ما میخوایم که همه این چی شود؟ بزرگ شود، همه اینا. خب میگیریم print و متدی در یک قسمت myStr رو برش میتیم myStr dot method upper و این باعث از این میشه که رشته ما همه ایشان با حروف بزرگ نشان داده شود. خب دوستان عزیز، شما در خروجی مشاهده میکنید که به چه صورت هست. حالا شما میبینید که همه این رشته رو بر ما با حرف بزرگ نشان داده و دوباره برعکس اینو کار میکنیم. یک مثال دیگه
str1. خب hello world میخوایم که همهش کوچیک نشان باشه. حالا یعنی بزرگ تایپ میکنیم hello world. درست. در یک قسمت دوباره پرین میگیریم که ما str1 متدی به جای متدی اپر کس لور کس استفاده میکنیم hello. حالا تمام این حروف به حروف کوچیک برای ما تبدیل میکنه. همینطور که شما مشاهده میکنین. بله، وگرنه در اصل حروف بزرگ بود و برای ما به حروف کوچیک تبدیل کرد و نمایش داد. موضوع بعدی که میخوایم کار کنیم concatenation string هست که الحاق کردن یک استرینگ یا دو استرینگ یا چندین استرینگ با هم یک جا یا ترکیب بکنیم، الحاق بکنیم که به چه صورت انجام میشه توسط مثال بر شما آشکار میشه. مثال کار میکنیم، میگیم که A مساوی شود به علی و میگیم B مساوی شود و امیری و C مساوی شود is the best student. خب حالا میخوایم که این سه تا رشته رو با هم دیگه الحاق بکنیم. به چه صورت انجام میشه؟ یک متغیر به نام d در یک قسمت ایجاد میکنیم و داخلش میگیم که مساوی شود به a به علاوه یک فاصله و همچنان دوباره علامت مثبت و همچنان ویر در نظر میگیریم باز مثبت، باز میگیم که یک فاصله ایجاد شود در یک قسمت بین از اینا. خب حالا زیر خطی که نمیخوایم انجام شود همین فاصله باشه کفایت میکنه و در یک قسمت دوباره میگیم مثبت سیرم برای ما نمایش بده. یعنی به این معنا که ما چیکار کردیم؟ اینا رو با هم دیگه یک جای کردیم و داخل دی ذخیره کردیم و دوباره از دی خروجی میگیریم که شما در خروجی مشاهده میکنیم که نوشته میشه علی امیری is the best student در یک خط. دیدین که در یک قسمت ما علی امیری is the best student در واقع اینا رو با هم دیگه ترکیب یک خط کردیم. خب یک مثال دیگه هم کار میکنیم که به چه صورت و روش دیگه چطور میتونیم. اگر باشه st1 مساوی به علی و st2 مساوی شود به امیری. خب در یک قسمت st3 مساوی شود و st1 و علاوه st2. خب دوباره میگیم برای ما st3 را پرینت بکنیم. پرینت st3. خب خروجی میگیریم در یک قسمت. خب همونطور که شما مشاهده میکنید اینا رو با هم دیگه جمع کردیم ولی هیچ فاصله بینشان وجود نداره. اگر بخوایم یک فاصله به این صورت انجام بدیم که بین این دو تا فاصله بیفته میتونیم به این صورت به یک قسمت یک فاصله ایجاد بکنیم و دوباره اجرا بگیریم. شما میبینید که علی امیری نوشته شد. یعنی یگانه راهی که بین مثلا دو تا استرینگ با هم دیگه ایجاد بکنیم در اولیش باید فاصله ایجاد بکنیم یا یکی میتونیم در دومی در شروع متن یک فاصله بدیم هم درست هست برای ما ایجاد میشه فاصله همینطور که شما مشاهده میکنید علی امیری. خب دوستان عزیز این ویدیو در اینجا ختم میشه و در ویدیوی بعدی میخوایم که فرمت استرینگ و اسکیپ استرینگ کاراکتر را بررسی بکنیم.